عاشقی دردسری بود نمیدانستیم، حاصلش خونجگری بود نمیدانستیم. پر گرفتیم ولی باز به دام افتادیم، شرط بی بال و پری بود نمیدانستیم. منو آواره کرده، آسمان از تو خبر داشت ولی ما از تو سهممان بیخبری بود نمیدانستیم. آب و جاروی در خانه ما شاهد بود، از تو بر ما گذری بود نمیدانستیم. این همه چشم براهی نگرانم کرده، عاشقی دردسری. انتظار منو آواره کرده، منو آواره کرده، منو آواره کرده. نمیدانستیم تا ظهورت چقدر فاصله داریم آقا. از جمعه بی تو گله داریم آقا. رفته بودی که بیایی چقدر طول کشید، عرض کردیم نبودی و سحر طول کشید. ما برای خودمان این همه گفتیم بیا، نذر کردیم به پای تو بیفتیم. بیا تو طبیب دل غم دیده مایی، آقا ما که مردیم بیا. پس تو کجایی آقا؟ مگر این که تو بیایی و حیاتم بدهی، مگر این که تو از این وضع نجاتم بدهی. از به خود آمدن این قافله را گم کردیم، وای بر ما پسر فاطمه را گم کرد. به روی هم چما دل سپارم، وای بر ما. یا مهدی یا مهدی یا مهدی یا مهدی یا مهدی یا مهدی یا مهدی.